یعنی استادشو اینجا 20 جواب بده، اون موقف میگه موقف اعظم، حساب گرفتن اعظم. بله که اون روز حسابگیری عظیم هست که ظلم ها بدعت ها از این ملعون بله یکی یکی پرسیده شود. و یوم توافی هم روز بازپسگیری حسابه. تو که ظلم کردی، فدک را غصب کردی، تراویح را وارد کردی، متعه را حرام کردی، بر منبر هر روز می نشستی، خزعبلات می گفتی، بله اون منبری که جایگاه امیرالمؤمنین علیه السلام بود، توی جاهل می رفتی اونجا می نشستی. خب بیا حساب بده، کتک و حساب بزن، دست ملائکه درد نکنه. و یوم الشرطی و یوم نزع السواد، روز شرط. خداوند متعال حالا یوم الشرط یعنی پروردگار عالم شرط کرده بوده، حالا نمیدارم وجهش چه، ظاهرا اینطوری باشه که